أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. در ضرورت اصل نبوت مطالبی در دهه اصولی گذشت که اساره اونها این بود انسان خواه و ناخواه باید به صورت جمع زندگی کند، گرچه این اجتماعی بودن او مقتضای طبیعت او نیست بلکه مضطر به این تمدن و اجتماعیت است و این اجتماع بدون قانون نخواهد بود و اگر قانون را خود این بشر وضع کند از اون جهت که سودجویی در بشر حاکم است یا در اصل قانون یا در اجرای قانون سعی میکند باز همون استخدام و استثمار را لحاظ کند. قهرن قانون را باید کسی وضع کند که منزه از تخلف اختلاف باشد، خواه در وضع و جعل و خواه در اجرا و اعمال، و هر گونه اختلافی بین صاحب نظران باشد به وسیله مراجعه به وحی حل خواهد شد و هیچ اختلافی نیست که وحی حل نکند مگر اختلافی که روی تعمد و منشأش بغی و ظلم باشد. اون اختلافی که منشأش بغی و ظلم است اون را هم وحی پیش بینی کرد و راه درمانش را هم ارائه داد، ولی عده اون راه را طی نمی کنن. اون اختلاف ناشی از بغی و ظلم را وحی پیش بینی کرد و راه درمانش را هم ذکر کرد، ولی عده اون راه را طی نمی کنن. و هر گونه اختلافی بعد از وحی رخ بدهد اختلاف ظالمانه است، نه اختلافی که در اثر جهل یا سهو و غفلت و نسیان باشد. اگر اختلاف در اثر جهل باشد، جهل قصوری، یا در اثر سهو و نسیان باشد، قابل اغماز هست. ولی اگر منشأ اختلاف علم و عناد بود قابل درمان نیست و قرآن کریم اختلاف صاحب نظران را که منشأ پیدایش نحل و مذاهب گوناگون است اختلاف عالمانه و ظالمانه می داند. منشأش همین است. در سوره مبارکه شورا اختلاف را به این صورت بازگو می کند. آیه 13 سوره شورا این است که شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک و ما وصینا به ابراهیم و موسی و عیسی ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیه کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه الله یجتبی الیه من یشاء و یهدی الیه من ینیب. فرمود اون چرا که ما برای شما به عنوان شرع مقرر کردیم همان است که به نوح پیامبر و ابراهیم و موسی و عیسی سلام الله علیهم اجمعین گفتیم. این 5 پیامبرن که اولوالعزمن و دارای شریعتن که آخریشون رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است. فرمود ما به همه شماها همون مطلبی که به انبیای اولوالعزم گذشته گفتیم بیان کردیم و اساره این است که عقیم و دینه ولا تتفرقوا فیه، در دین تفرقه نکنید. این ناظر به اختلافات عادی نیست. فرمود در اقامه دین تفرقه نکنید. ان عقیم و دین
ولا تتفرقوا فیه، یعنی در دین متفرق نشوید و اختلاف نداشته باشید. چون اختلافهای غیر دینی را با مراجعه به دین که میزان است میتوان حل کرد، اما اختلاف دینی اختلاف در خود میزان است و این اختلاف ان بغین و ظلمن هست و قابل درمان نیست. ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیه کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه. اونگاه در آیه بعد فرمود و ما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغین بینهم. هر تفرقه ای که پیدا شده است تفرقه دینی به وسیله علما بود، اون هم ان حسد و بغین و ظلم. و ما تفرقوا، چون تفرقه در دین است نه در مسائل عادی. یک وقت تفرقه در این است که آیا اون خیابان را از سمت راست احداث کنن یا از سمت چپ، این اختلاف در دین نیست. یک وقت تفرقه در آن است که در سمت چپ چاه حفر کنن یا در سمت راست این شهر، این اختلاف در دین نیست. یه وقت اختلاف در حلال و حرام خداست که چی حلال است و چی حرام، این اختلاف در دین است. فرمود و ما تفرقوا، یعنی تفرقه در دین پیدا نشد مگر بعد از علم، الا من بعد ما جاءهم العلم. و چون روی علم اختلاف آمد منشأش بغی و ظلم خواهد بود، بغیان بینهم. اونگاه فرمود این معصیت اونقدر مهم است که اگر نبود قضا و قدر الهی که انسان‌ها باید بمانند و امتحان بشوند، ما به عمر همه این داعیان اختلاف خاتمه می‌دادیم. و لولا کلمت سبقت من ربک الى اجل مسمى لقضی بینهم. اگر نبود اون مقدر الهی که گفتیم ولکن فی الارض مستقر و متاع الهی، ما بین اینها حکم می‌کردیم و به حیات همه اینها خاتمه می‌دادیم. و ان الذین اورثوا الکتاب من بعدهم لفی شک منه مریب فلذلک فادع واستقم کما امرت ولا تتبع اهواءهم وقل آمنت بما انزل الله من کتاب و امر طول اعدل بیکن، که مسئله استقامت را اینجا بازگو کرد. در همین سوره مبارکه شورا فرمود بر مردم عوام اشکالی نیست، اونها که روی جهل یا روی سهو یا روی غفلت به نسیان از هم جدا شدن، اونها خیلی مورد عقاب حق نیستن. تنها کسانی مورد عقابن که بعد دلیل روی بغی و حسد به اختلاف دامن زدن و مانند آن. بعد از اینکه جریان شورا را مطرح کرد، بعد از اینکه اگر مظلومی انتقام گرفت حق مسلم اوست و چیزی بر او نیست، این را مطرح کرد. اونگاه فرمود انما السبیل علی الذین یظلمون الناس و یبغون فی الارض بغیر الحق، گرچه به دنبال اون آیات قبلی است ولی اصلش اصل کلی است، یعنی سبیل و عقاب و گناه بر کسی است که ظالمانه و باغیانه با بغی و ستم در زمین زندگی میکند. درباره علمایی که دایی اختلاف داشتن فرمود اینها باغیان. این به عنوان صغرای قیاس در این آیه سوره شورا کبرای قیاس را ذکر میکند. فرمود انما السبیل علی الذین یظلمون الناس و یبغون فی الارض بغیر الحق، پس اونها باغیان و اگر گناهی هست بر باغیان است، پس اگر گناهی هست بس بر مدعیان علم است. اولئک لهم عذاب علی. در سوره مبارکه جاسیه آیه 16 و 17 این چنین است، فرمود ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوه ورزقناهم من الطیبات وفضلناهم علی العالمین وآتیناهم بینات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم. همین جریان بنی اسرائیل و امثال بنی اسرائیل که در بسیاری از موارد ذکر فرمود
در سوره مبارکه آل عمران بعد از دستور به اعتصام عمومی که فرمود واعتصموا بحبل الله جميعا، اونگاه فرمود ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا، مبادا مثل علماء یهود باشی. این خطاب را به امت مرحومه داره. فرمود فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیان بینهم. یه این بغیان بینهم به وصف تأکیدی است، یعنی منشأ اختلافشون جهل یا سهو یا نسیان و غفلت و امثال ذلک نیست. اختلاف بعد العلم منشأش حسد است. فرمود این چنین نیست که اینها بالفعل عالم نباشند یا اصلا ندانستند، نه هم فهمیدن و هم بالفعل عالمند. این چنین نیست که عالم شدن بعد یادشون رفته، بلکه عالم بودن و الان هم عالمند و منشأ این پراکندگی بغی و حسد به ظلم است. ان ربک یقضی بینهم یوم القیامه فیما کانوا فیه یختلفون ثم جعلناک علی شریعه من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون. در سوره مبارکه بگنه هم اصل ضرورت وحی را بازگو میکنند و هم اینکه هر اختلافی در دین پیدا شده منشأش علمای سوء اند بازگو میکنند، وگرنه مردم عوام هیچ تفسیری ندارند. آیه اول سوره بیان است که لم یکن الذین کفروا من اهل الكتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیهم البینه. این ناظر به ضرورت وحی است، یعنی چطور در مسائل حلازمی که بین لازم و ملزوم هست لازم ملزوم را رها نمی کند، زوجیت اربع را رها نمی کند، یا برودت یخ را رها نمی کند، یا حرارت نار را رها نمی کند، یا صلابت فولاد را رها نمی کند، فرمود این لازمه اون ملزوم هاست، فرمود نبوت هم انسانیت را رها نمی کند. لم یکن الذین کفروا من اهل الکتاب والمشرکین، اینا منفکین نیستن، اینا رها نمی شدن تا پیامبر بیاد. تا پیامبر نیامده جامعه انسانی رها نیست، مثل اینکه تا زوجیت نیامده اربعه رها نیست. اربعه منفک از زوجیت نیست، یخ منفک از برودت نیست، انسانیت منفک از نبوت نیست. نبوت لازمه انسانیت است، برای اینکه خدا انسان را پروروند که به مقصد برساند. انسان را اگر رها کند که به سقوط میکشد. اما ممکن نیست بشر رها بشود مگر اینکه وحی به دنبال او هست. لم یکن الذین کفروا من اهل کتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیهم البینه. اون بینه چیست؟ رسول من الله یتلو صحفا مطهره. این رسول خدا بینه الهی است، خودش سراسر بینه رشد است. حتی تأتیهم البینه، اون بینه چیست؟ بینه کیست؟ رسول من الله، که این رسولون اتبع بیان است برای اون بینه، یعنی بیان اون بینه است. رسول من الله یتلو صحفا مطهره فیها کتب قیمه. اونگاه فرمود و ما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینه. اونها که زمینه اختلاف را فراهم کردن بعد از اینکه قد تبین الرشد من الغی نسبت به اینها حاصل شد دایه تفرقه داشتن، در حالی که و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین حنفا و یقیموا الصلاة و یؤتوا الزکاة و ذلک دین القیمه. این اخلاص در عبادت دینی است که قیم انسان هاست. انسان نمیتواند بگوید من قیم نمیخوام، یقینا قیم میخواد و قیم انسانم غیر خدا نیست. بیان ذلک این است که دیگران که داعیه قیمومیت انسان را دارند به نام حکومت، این به تعبیر سیدنر استاد رضوان الله علیه اصل حکومت از سحال بیرون نیست، یعنی اون چی که فعلا در دنیا هست. و اگر با یک مقدار تأمل عقلی مسئله بررسی بشود با حسر عقلی هم قابل تبیین است. حکومت هایی که هست یا در همه شؤون اعتقاد و اخلاق و افعال حاکم است یا فقط در افعال حاکم است،
یا در اخلاق و عقاید و افعال حکومت دارد اما نه به نحوه دیکتاتوری به زور، بلکه به عنوان رهایی و آزادی. حکومت‌های دنیا یا نظیر حکومت‌های دیکتاتوری مارکسیسمی که این زور است هم بر عقیده، هم بر اخلاق، هم بر افعال. این چنین نیست که نظام بلشویکی شرق در افعال اعضای حزب را مقید کند و در اخلاق و عقاید و جهانبینی آزاد بگذارد. هم در جهانبینی مجبورن مثل مارکس بیندیشن، هم در اوصاف نفسانی مجبورن طبق مرامنامه حزبی متخلق باشن، هم در عمل. این حکومت یه حکومت دیکتاتوری و رقیت محض است. یعنی کسی که به این نظام دیکتاتوری سر سپرد هم در مرحله عقیده برده است، هم در اخلاق بنده است و هم در عمل. قسم دوم حکومتی است که کاری به عقیده و خلق ندارد، فقط در مقام عمل حکومت دارد، نظیر حکومت‌های غرب. در حکومت‌های غرب اندیشه آزاد است، تفتیش عقاید برداشته شد و اخلاق آزاد است، فقط در عمل انسان باید تابع قانون باشد. اما دین هم در عمل میگوید جز الله از احدی اطاعت نکن، هم در اخلاق میگوید متخلق به اخلاق الهی باش، و هم در عقاید. حکومت دینی این چنین نیست که نظیر حکومت‌های غرب فقط با اعمال کار داشته باشد، یا نظیر حکومت‌های شرق بگوید در عقیده و خلق و عمل در هر سه بخش تابع مرامنامه حزبی باش، بلکه حکومت دین میگوید در هر سه بخش از هر چه غیر خداست آزاد باش، در عمل تابع فرمان خدا باش ولا غیر، همونطور که سراسر آسمان و زمین بنده او هستند تو هم برده او باش، همونطور که اصل هستیت از اوست روش هستیت را هم از او یاد بگیر. هم در اخلاق تابع اخلاق الهی باش، متخلق به اخلاق الهی باش، و هم در عقاید. نظام های دیگر بردگی است به صورت آزادی. نظام اسلام آزادی است به صورت بندگی. اصلا دین برای آن است که انسان از غیر حق آزاد بشود، فقط بنده حق باشد، غیر از این هدف دیگر نیست. از اینجا معلوم می شود این که بعضی ها فکر کردن جامعه را تمدن بشری می تواند اداره کند نظیر بعضی از کشورهای پیشرفته غرب، اینا هم در غفلتن. اینا اولا انسان را در همین پیکر خلاصه کردن و ثانیا اون بردگی اخلاقی و اعتقادی غرب را به حساب نیاوردن. یکی از فصول مسئله نبوت این بود که انسان دارای یک اصل است به نام روح، یک فرع است به نام بدن. اون چه که در این کشورهای پیشرفته به اصطلاح متمدن غرب است جز آن است که یک آرامش نسبی در سطح طبیعت و بدن است. آیا انسان همین است که بگوید این هی الا حیاتون از دنیا نموت و نحیا، یا انسان یه موجود ابدی است؟ انسان از یک زندگی اجتماعی به یک زندگی انفرادی حرکت می کند. اون زندگی انفرادی ابدی است، یک چند لحظه زندگی اجتماعی دارد، بعد از مرگ مهمان سفره اعتقاد و اخلاق و اعمال خود است برای ابد. و ابد هم قابل تاریخ نیست که انسان بگوید یک میلیون سال یا یک میلیارد سال و امثال ذلک، ابد است. یک چند روزی زندگی اجتماعی دارد، وقتی که این زندگی اجتماعی را پشت سر گذاشت لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره، انسان فرادا می رود، با اینکه با همند تنها هستند. یعنی نظام قیامت نظامی است که همه با همند ولی همه ناآشنا. ان الاولین والآخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم، اما همه تکن با اینکه با همند. یک باهم هایی هستن که هیچ کدام یکدیگر را نمی‌شناسن، نه از کسی کاری ساخته است
که بار صاحب بار را ببرد. تبود کلا لا وزر، اصلا اینجا جای باربری نیست، هر کی بار خودش باید ببرد. این به عنوان نفی جنس است. تبود اصلا وزر نیست، باربر در اینجا نیست، باربری نیست، هر کی باید بار خودش حمل کند. خب اگر هر کسی باید بار خودش حمل بکند، نظام نظام فردی است، نه نظام جمعی. همه با همم، اما همه ناآشنام، و این برای ابد است. اونگاه سوئیس و امثال سوئیس به فکر تأمین زندگی ابد هم هست، یا همین که احیانا دزدی نیست یا احیانا رشوه نیست و امثال ذلک، اون هم نسبت به درون مرزی، وگرنه بیرون مرزی را که دیدید اینا از هر غارتگری غارتگرترم. ممکن است دو نفر به عنوان دزد در یک کشور پیدا بشوند که فرش زد یا دی که امر را بدزدن، اما این کشورهای غرب که یک مملکتی رو غارت میکنن، پس نمیشود گفت اینا پیشرفتن. به چندین جهت در همین مسائل دنیا هم اینها جز غارتگران گردنن، چرا زد به مسائل آخرت. اگر ما انسان را شناختیم که انسان از یک زندگی اجتماعی زودگذر به زندگی انفرادی ابد منتقل می شود، و زاد راه اون ابد را هم باید در همین چند روز تأمین کند، چاره جز وحی و نبوت نیست، برای اینکه احدی از آینده خبر ندارد. گرچه حتی فطرت ما اون مقداری که نسبت به مبدع بینش دارد نسبت به معاد گرایش ندارد. این فطرتی که خوابیده است او را اول باید بیدار کرد تا درباره مبدع متفتن بشود، بعد درباره معاد. لذا مشکین در این حال که مبدع را قبول داشتن به عنوان خالق، درباره معاد رأسن منکر بودن، میگفتن مگر این شدنیست که مرده ها زنده بشود؟ این نادال شیء عجاب. و اساس دین تنها بر این نیست که خدایی هست و انسان را آفرید. قسمت مهم دین بر این پایه استوار است که انسان مقصد دارد، وقتی مقصد دارد راه دارد. یکی از قوی ترین دلیل نبوت و ضرورت دین آن است که انسان هدف دارد، با مرگ کم کم به اون هدف میرسد. چون مقصد دارد، بین انسان و مقصد راه است. ممکن نیست هدف باشد و راه نباشد. اون راه به نام صراط مستقیم است و دینه. این که در بعضی از موارد خدای سبحان برهان بر ضرورت وحی را از راه مبدع فاعلی اقامه می کند، گاهی برهان بر ضرورت وحی را از راه نظام غایی ذکر می کند، سرش این است. گاهی انسان حد وسط را علت فاعلی قرار می دهد، گاهی حد وسط را علت غایی. گاهی می گوید چون خدای هست و همه را می پروراند، انسان را هم باید بپروراند. پرورش انسان به دین است، لذا انسان دین می خواهد. این استدلال بر ضرورت دین از راه نظام فاعلی است. در بعض از آیات قرآن کریم این چنین استدلال شده است. گاهی استدلال از راه نظام علت غایی است، یعنی انسان هدف دارد، علت غایی دارد، مقصدی را تعقیب میکند. چون مقصد دارد راه دارد، اون راه ضروری است. ممکن است مقصد باشد و راه نباشد. گاهی قرآن کریم از راه ضرورت معاد ضرورت دین را تثبیت می کند، گاهی قرآن کریم از راه ضرورت ربوبیت مطلق خدا ضرورت دین را تثبیت می کند. و کشورهای پیشرفته غرب بر فرضی که اینها صالح و متمدن باشند، اونم در محدوده جسم است اولا و در خصوص دنیا ثانیا، نه در دنیا راجع به عقاید و اخلاق برنامه‌ای دارند و در باره بعد از دنیا حسابی کردند، در حالی که کمتر آیه‌ای در قرآن کریم است مگر اینکه مسئله بعد از مرگ را بازگو می‌کند. گاهی می‌فرماید شما الان با همه تعاونوا علی البر و التقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، ولی فردا بی همید. سخن از تعاون نیست. فبود نه علل و اسباب طبیعی در اختیار شماست، تقد تاعت به همال اسباب، نه روابط اجتماعی در بین شما هست، لا انصاب بینه هم، پس فرادا خواهید آمد. این لقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره، با تعبیر دیگر در سوره مبارکه مریم یاد شده است. در اون سوره فرمود به این که
انسان در قیامت فرد می آید، آیه 80 سوره مریم این است که و نرثه ما یقول و یعتینا فردا، با این که ان الاولین و الاخرین لمجموعون الى میقات یوم معلوم. انسان اگر بخواهد اجتماعی باشد بالاخره اسباب می طلبد و انصاب می خواهد. این هر دو رشته در قیامت قطع است، فهمون هم سلسله سبب قطع است، تقطع به مال اسباب، هم روابط خانوادگی و قبیله و قوم و نژاد و اجتماعی قطع است که فلا انصاب بینه هم. پس هر کس مهمان عقیده و خلق و عمل خودش است ولا غیر، و این هم عبد است. چون دنیا انسان را نشناختن احیانا فکر می کردن که قوانین بشری می تواند راه گشای حل اختلاف باشد، نظیر اون چی که در بعض از کشورها است. از این مجموعه استفاده می شود که چیزی را که دین آورده در اختیار احدی نیست، و قرآن کریم اون ادعا را هم مستدل کرد، در چند آیه فرمود عقل به تنهایی کافی نیست، لازم است و کافی نیست، نظیر سوره نساء و سوره طه که در فصل اول دوم بحث گذشت، و برای این که عقل به تنهایی کافی نیست استدلال کرد، فرمود به این که انبیا چیزی به شما یاد میدن که شما نمیتوانید یاد بگیرید، بعد فرمود این که انبیا چیزی میآورن که شما نمیتوانید یاد بگیرید نظیر معماها و الغاز نیست، ممکن است کسی معمایی را حل کند و دیگران نتوانند حل کنند، اما لا یضر من جهله ولا ینفع من علمه. ممکن است کسی طرح تازه‌ای ارائه بدهد که دیگران نتوانند او را حل کنند، ولی لا ینفع من علمه ولا یضر من جهله. اما قرآن مدعی است انبیا چیزی می‌آورند که بشر نمی‌تواند به آنها دسترسی پیدا کند، یک، و اون چیز هم جز فرائض زندگی است، نه جز نوافل، حیات بخش است، بدون اون بشر مرده است. اگر در سوره انفال فرمود استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم، یعنی اگر ما در سوره بقره گفتیم و يعلمكم ما لم تكونوا تعلمون، اون چی که انبیا آوردن و مقدور شما نبود و نیست و نخواهد بود سنخ شده فرائض زندگی است، نه جز نوافل. انبیا پیام حیات بخش می آورن، نه اینکه چیزی آوردن که شما ندانید بعد بگید مهم نیست. چیزی می آورن که شما نه می توانید مثل اون بیاورید و نه می توانید مثل اون زنده بمانید، پس جزو فرایض زندگی است. اینا همه ادعا. دلیل این ادعا چیست؟ دلیل ادعا بعضی که حرف انبیا را به ما ارادات به نام قرآن، تاود ما این کتاب آوردیم، این کتاب اگر مقدور شماست مثل این بیاری. همه اون فصول گذشته که فرمود عقل کافی نیست در سوره نساء و سوره طه، بعد در سوره بقره و غیر بقره استدلال کرد برای اینکه انبیا چیزی می آورن که مقدور شما نیست، بعد فرمود اون چی که انبیا می آورند و مقدور شما نیست جزء فرائض حیات است و حیات بخش است، همه و همه اینها را که ادعا کرد در سوره اسراء استدلال کرد، فرمود این که من گفتم انبیا چیزی میارن که مقدور شما نیست کتاب آوردن، میگید نه شما مثل این کتاب بیارید. او یه نفر بود درس نخونده، شما همه دانشمندان سراسر عالم رو جمع کنید مثل این بیارید و محال مثل این بیارید. لذا فرمود نه تا حال بشر مثل این کتاب آورد، نه بعدن میتواند مثل این کتاب بیاورد. در اون آیات دیگر میفهمود به این که و یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون که شرش قبلا گذشت. در همین سوره مبارکه بقره در آیه 24 فهمود فئن لم تفعلوا ولن تفعلوا، فهمود تا حال که مثل این قرآن نتوانستید بیارید، بعدن هم هرگز مثل این کتاب نمیتونید بیارید. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره. خب اینم دعوا اونم دلیل. پس همه دعاوی قرآن کریم به این ادله مستدل هست. در سوره اسراء فرمود به این که لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا مثل هذا القرآن لا ياتون بمثله. در موارد دیگر هم تحدی کرده، در این آیه 24 سوره بقره هم تحدی کرده، فرمود مثل این بیاری شما منهای قرآن
کتابی بیاورید که بتواند مشکل شما را حل کند، تازه اول دعوا نباشد. پس این دلیل، اونها هم دعاوی. اونگاه اگر کسی بگوید بشر با پیشرفت‌های علمی خود میتواند مسئله را حل کند، با کدوم پیشرفت علمی؟ با شناخت جهان در حد طبیعت، با معرفت انسان در حد ماده، این میتواند حل کند. اگر کسی انسان را نشناخت میتواند برای انسان قانون وضع کند. اگر کسی طبیعت و جهان را نشناخت میتواند کار انسان را با نظام هستی هماهنگ کند. لذا اون دعاوی را قرآن کریم با این دلیل مستدل کرد و هر جا کار مثبتی در این حکومت ها هست، اینها مهمان انبیای الهی هست. همونطوری که در بحث دیروز برزسید، مقداری از این بحث های مردمی انبیا را گرفتن، اون بخش های الهی را گذاشتن کنار. اونگاه در این بحث های شریف نبوت شما این 50 صفحه را حتما قوی تر از اون چه که کتاب های معمول را مطالعه می کنید ببینید. بعد وقتی که این بحث های این 50 صفحه کتاب شریف المیزان جلد دوم بحث نبوت را ذیل آیه و ماکان الناس وقتی مطالعه کردید، ببینید ادله‌ای که متکلمین برای ضرورت وحی و رسالت و نبوت اقامه میکنن که مهمترینشون مثلا مرحوم خالد تجرید است، اونا را هم ببینید، سطح اونا را بررسی کنید. ادله‌ای که حکما اقامه کردن از فارابی که گوشه از حرفای فارابی در الهیات شفای بوعلی آمده است و بسیار از حرفهای فارابی در پایان مبدا و معاد صدر المتعلین آمده است و بسیار از این حرفا در اشارات بوعلی و شرح اشارات مرحوم خواجه آمده است و بهتر از همه در بین گذشته ها مرحوم خواجه در شرح اشارات مسئله نبوت را با 4 اصل و قاعده تبیین کرد و بعد صدر المتعلین در پایان مبدا و معاد بیان کرد. همه اینها را یک سوی بگذارید، بعد ببینید عرج و ارزش علامه طباطبایی چقدر است که با افکاری که از فارابی تا صدر المتعلین آمده چقدر فرق برهانی به قرآنی دارد. والحمد لله رب العالمین.